با نام خدایان خدا. سلام دوستان عزیز، من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید پیش از همسیت سلامت و دور از تشویش‌های روزگار. دوستان عزیز، خوشحالی ما دیگه حد و کنار نداره، چون دین روز تیم ملی تاجیکستان تیم ملی لبنان را با حساب 2-1 شکست و به مرحله یک فینالی راه پیدا کرد و ما خیلی تاجیکان فرانسه خوشحال شدیم و تاجیکان فرانسه هم که انشاءالله با شما هستن در جلسه بزرگی و این غلبه رو برای تمام تاجیک هایی که 10 میلیون نفر در تاجیکستان هستن، برای آنها و هر خصوص برای فارسی زبان که در کره زمین هستند که تقریبا 150 میلیون میباشند، مثلا در جمهوری اسلامی افغانستان، جمهوری اسلامی ایران، جمهوری ازبکستان، جمهوری پاکستان، جمهوری قرقیزستان و دیگر کشورهایی که تاجیک زبان دارند یا فارسی زبان دارند. تبریک میگم برای همه یک شما. دوستان عزیز، خیلی بازی جالب و شوق‌آور گذشت و بچه‌های تاجیک واقعا تاریخ را از سر نو نوشتند، چون این اولین بار است که تاجیک‌ها با جام آسیا راه پیدا کردند و اولین بار است که در اولین باری که راه پیدا کردند با یک هشت‌فینالی راه یافتند. و دوستان عزیز، پرحرفی نمی‌کنیم، برای ما هم یک جای تماشا کنیم برنامه را با هم و چی گفتنی و چیزی داره در زیر ویدیو با ما بنویسید و شما را به خدای پاک و مرام می‌سپارم تا برنامه بعدی. خدا نگهدار. خداحافظ. اولین گل تاجیک‌ها در دروازه لبنان. ماشاءالله. ما با شما هستیم.